بیدار. در خرابات مغان دوش خدا را دیدم، شکر از می نابی که از جان بنوشیدم. گفتا چه شرابی است این تا ما خوریم از آن، گفتم که مگیر ساده استخوان را خندیدم. گفتا که خراباتت باشد کجا ای مهر، گفتم ز مغان من آن راهش بپرسیدم. گفتا که مغان تو کیند و کجا باشند، گفتم به 200 مسجد زیشان نه من دیدم. گفتا که چه رازی است در دیدار با جانان، گفتم که به می راز از استخوان بسنجیدم. مستی ز درون آید آن می ز انگور نیست، ساقی دل و جان است من می از او باسکیدم. تا مست و خرابی جان با جان ایاغی جان، زین دوستی جانی من بر خود ببالیدم. در صحبت نایاران دیدم ریاکاری، از پیر مغان بود که من راست را بشنیدم. با عاشق آشنا من رفتم به میخانه، من راز بزرگی را از آشنا فهمیدم. میخانه کجا بودی مستی و فراموشی، شادی به من آمد من با چرخ برقصیدم. خالی شدم از من بود جدا بینی، خالص شدم از غش من چون زر بیرزیدم. چشمها را بشستم من پاک از می صافی ها، معشوق همه جا بودی هر جا که گردیدم. مهر گشتم و مهر دادم بی وقت به انسان ها، عاشق شدم و من عشق عاشقانه ورزیدم. از کینه و از باور ناپاک دلم شستم، آیینه شدم من پاک تا که خدا را دیدم.